تلویزیون اینجوری شد که من چند تا برنامه داشتم. برنامه فرهنگ و هنر و اندیشه داشتم که خاص گفتگو با هنرمندان و شاعران بود. یه برنامه دیگه داشتم به نام دفتر روز. من سردبیر اون برنامه بودم که بعد از خبر شد. دفتر روز خبرهای غیر سیاسی، رویدادهای فرهنگی، مثلا نمایشگاه نقاشی، نمایشگاه، اینها رو من سرپرستی می‌کردم. همکارانی داشتم مثل ناظریان، مثل خانم پوران سارمی، مثل خانم ایران درودی. اینها برای من مطلب می‌نوشتن یا ترجمه می‌کردن. من سردبیر دفتر روز بودم. کار خسته کننده‌ای بود، یعنی کار ژورنالیستی بود. باید هر روز این دفتر روز بعد از اخبار پخش می‌شد. برنامه من هنر و اندیشه بود. برنامه من که خیلی به اصطلاح مورد توجه قرار گرفت، برنامه بود به نام شهر آفتاب که اسمش خودم گذاشتم، خاص نقد و بررسی کتاب‌ها. ما در اون زمان اجازه داشتیم کتاب‌هایی که اجازه ممیزی داشت از کتابخانه ملی در متن برنامه‌مون بگنجونیم، ولی متاسفانه به علت حساسیت‌هایی که مقامات امنیتی با شروع جنبش‌های چریکی و سیاه‌کل و غیر و ذالک شروع شده بود، حساسیت اونا نسبت به این دستگاه بیشتر شد. من دستیاری داشتم به نام پدرام اکبری که اینم یه خورده ناراحت بود. یعنی مثلا یه دفعه میگفت که من میخوام با اجازه شما برم دانشکده فنی، امروز آقای دکتر شریعتی سخنرانی میکنه. گفتم شریعتی کیه؟ گفت شریعتی یک متفکر بزرگه که میخواد حسابی پنبه شاه رو بزنه. گفتم ما کار داریم، برای ما دردسر درست نکن. گفت نه، این این مجذوب شریعتی بود. این پدرام اکبری بیچاره هم رفت دنبال اینها و بعد رفت دنبال جریان چپ با این علامه زاده و سماکار و این بچه‌های چیز. خلاصه بعد آمدن سراغ من که مثلا کتاب ویتنام رو شما در برنامه‌تون حذف کنید. گفتم ویتنام چه اشکالی داره؟ گفتن ویتنام نیکسون قراره بیاد مهمان اعلیحضرت، این احساسات ضد آمریکایی تبلیغ میشه. گفتم خود مردم آمریکا الان در نیویورک راهپیمایی‌های میلیون نفری میذارن، ما که دیگه کاسه ازش داغ‌تر نیستیم. این کتابم راجع به جنگ گفتن نه حذف کنید. من حذف نکردم. یک کتابی بود فلسطین، مسئله فلسطین که دکتر اسدالله مبشری که دوست خانوادگی ما بود ترجمه کرده بود. من کتاب فلسطین رو گذاشتم. باز اینا آمدن بعد فکر کردن که واقعا من میخوام از اون موانع عبور کنم و یه جوری، چون بعدم که اون دستیار منو گرفتن فکر کردن که من، در حالی که من به هیچ وجه اهل سیاست نبودم، من طبق موازین اون روز کتاب‌هایی رو که اجازه معرفی داشت در برنامه می‌ذاشتم. آخرش یک روزی که من آمدم از تلویزیون، یعنی خیابان جام جم عبور کنم، پلیس جلو منو گرفت. گفت به دستور تیمسار صدرایی شما از اونجا به من میگفتن حفاظت، حالا میگن حراست، به دستور تیمسار صدرایی مسئول حفاظت تلویزیون از ورود به تلویزیون. خیلی به من برخورد چون من از بنیانگذاران این دست. گفتم بسیار خوب. رفتم پیش دکتر خانلری که معرف من بود به فراخ غفاری. گفتم آقای دکتر جلو منو گرفتن اینا. خیلی عصبانی شد. تلفن کرد به آقای قطبی که شما فلانی را از من گرفتید، الان اینجوری شده اهانت آمیز از ورودش جلوگیری کرد. قطبی گفت که خیلی من عذر میخوام ولی اجازه بدید ایشون ساعت 7 صبح بیاد پیش من. من ساعت 7 صبح رفتم پیش آقای قطبی. آقای قطبی گفت که ببین
من تا اونجایی که میتونستم از جلو مشکلات، به خودت هم نگفتم، چند بار خواستن تو رو ببرن، من گفتم اگه میخواد پارسی نژاد رو ببرید من مسئول اونم، باید منم ببرید، من باید جوابگو باشم. الانم بین خودمون باشه، من دیگه نمیتونم بیش از این مقاومت کنم. تو اگر میتونی ظرف 1 هفته از کشور خارج شو، چون به شدت دنبال تو هستن. ببینید جوانمردی اون زمان که اون آدم مسئول بود. من رفتم به پاریس ظرف 1 هفته، ایشون هم اتفاقا تو مزون دول ایران دیدم. گفت که خوب شد آمدی، میخوای کجا بری؟ گفتم میخوام برم انگلیس. گفت که خیلی خوب، من با دکتر محجوب بودم. گفت برو انگلیس، اگر بعد نیازی به هزینه تحصیلی داشتی با من در میان بذار، من کمک میکنم. بعد من بالاجبار دیگه رفتم به خارج به خاطر ادامه تحصیل، یعنی یک جور توفیق اجباری بود و من رفتم. ورود به دانشگاه آکسفورد و اینها هم داستانی داره که در پاریس که من بودم چند روزی مهمان دکتر محجوب بودم. گفتش که تو کجا میخوای بری؟ گفتم میخوام برم انگلیس. گفت خب وقتی رفتی اونجا خیمتو زدی به منم بگو، مرخصی مطالعاتیشو در پاریس میگذارم. اون موقع استاد دانشسرای عالی بود. من رفتم به انگلیس، لندن، در سال 52. در اونجا من بودم. یک دفعه دیدم زنگ در رو زدن، میسیز مایلو لندلیدی من بود. گفت که شما یه ویزیتور دارید. من رفتم پایین، دیدم که استاد با یک چمدون کوچیک آمده. گفت ایرج جان دوشک داری؟ گفتم که گفتم بله داری. گفت صبحونه چی داری؟ گفتم صبحونه بذار ببینم چی دارم. در یخچال رو باز کردم، پنیر داشتم، مثل نونم نداشتم. گفتم استاد اجازه بدید که من برم برای شما یک نون تازه و پنیر و تخم مرغ بگیرم. گفت تو لازم نیست بگی، من خودم میرم، خودم بلدم. گفتم شما آشنا نیستی؟ گفت چطور آشنا نیستم؟ آشنا میشم، تو نگران من نباش. رفتم، بعد از نیم ساعتی دیدم استاد با دست پر تخم مرغ و کره و مربا و پنیر و اینها آمد و نون تازه. گفتم استاد من الان چند ماه اینجا زندگی میکنم، امروز هم که یک شنبه است، اینا رو تو از کجا پیدا کردی؟ گفت ببین تو اومدی فرنگ، باید چشمتو باز کنی. اینجا تنها کتابخونه و مدرسه نیست، اینجا باید زندگی کنی. اینجا یه عده هندی و پاکستانی هستن که 30% جنساشون رو گرونتر، اما تا یک شنبه ها بازن، جاشون هم سر چهارراه هاست. وقتی نگاه میکنی اون ور تا نگاه کنی این ور تا، حتما یه مغازه هندی پاکستانی پیدا میکنی. این رفته و پیدا کرده و آورد و اینا. این اولین درسی بود. بعد گفت میدونی چجوری تخم مرغ و املت میکنن که زردش شل باشه سفیدش سفت باشه؟ گفتم نه. شروع کرد به درس دادن که بایستی اول مایتابه رو بذاری گرم بشه، بچه بشه. یه آدم واقعا حکیم درجه 1 بود. بعد این استاد محجوب بعد از چند روزی که بهمان ما، خود 1 سال در آکسفورد بود با پروفسور موریسون، کتاب ویسورامین فخرالدین اسد گرگانی رو تصحیح کرده بود. یعنی از دانش محجوب پروفسور موریسون استفاده کرده بود در کار ترجمه فارسی به انگلیسی. گفت که تو آکسفورد رو دیدی؟ گفتم نه استاد، من آکسفورد رو ندیدم، من آمدم از فرط ناچاری اینجا تلویزیون پیش شدم، نفی بلد شدم، آمدیم اینجا یه مدتی باشیم بعد برگردیم ایران. گفت خب حالا ایرادی نداره، بیا بریم آکسفورد رو ببین. ما سوار قطار شدیم رفتیم آکسفورد. آکسفورد سر پیوزی لین که اونجا اون انستیتو اورینتال در اونجا قرار داشت، گفت که برو اینجا توی یک بار بشین، خودتو سرگرم کن، من میرم این سید ارمنی رو میبینم بعد میام به تو مراقبه. منظور از سید ارمنی پروفسور موریسون بود. بعد رفت اونا، دیدم که بعد از مدتی آمد و گفتش که این سید تو رو میشناسه. گفتم پروفسور موریسون منو از کجا میشناسه؟
گفت ها این داره سمک عیار رو از فارسی به انگلیسی ترجمه میکنه، در مقدمه کتاب خورده به نام تو ایرج پارسی‌نژاد. دکتر خانلری از زحمات تو در اون مقدمه سپاسگزاری کرده. از من گفتم که آقای پروفسور اجازه بدید، من اینجا یه دوست جوانی دارم توی این پاب منتظر منه. گفته دوستت کیه؟ ایرج افشاره. گفتم نه بابا ایرج افشار نیست، یه شخص جوان گمنامیه. گفت اسمش چیه؟ گفتم ایرج پارسی‌نژاد. گفت من ایرج پارسی‌نژاد میشناسم. گفتم از کجا؟ گفت ببین این سمک عیار مگه نیست؟ ایشون با دکتر خانلری، بهش بگو که بیاد به من کمک کنه. گفتم بسیار خوب. خیلی در واقع تصادف عجیبی بود که بعد من به پروفسور موریسون تلفن کردم و او گفت که بیا اینجا با هم دیدن کنیم، گفتگو کنیم، شاید بتونی به جای لندن بیایی به آکسفورد. این بود که من در سال 1973 تابستون بود، رفتم به آکسفورد که موریسون رو ببینم و خیلی از دیدن این مرد خوشحال شدم، به دلیل اینکه آدم آگاهی بود. موریسون به زبانهای فارسی و فارسی باستان و سانسکریت و پهلوی آشنایی داشت و در کمبریج درس خونده بود. مدتی در ایران بود، ویسورامین رو هم ترجمه کرده بود و خیلی علاقمند بود به تصحیح متون قدیم ایران از جمله سمک عیار. بعد من به بهانه همکاری با او در ترجمه سمک عیار موندگار شدم در آکسفورد. البته میدونید مراحل تحصیل دانشگاهی آکسفورد هم ساده نیست مثل کشورهای دیگه، یعنی یک جور طلبگی است، یک جور سنت قدیم ایرانی است، کما بیش مثل سنت آخوندی خود ما که شما وقتی که میخواستید که درسی بخونید اول میرفتید سراغ مجتهد بایستی استعداد و بضاعت شما رو میآزمود و شما رو میپذیرفت، بعد کم کم شما میتونستید از درس این استاد بهره مند بشید. در آکسفورد هم یک سال اول رو به عنوان پروویشنر استودنت، یعنی دانشجوی آزمایشی، شما رو میپذیرن. بعد علاوه بر سوپروایزر علمی، یه سوپروایزر به اصطلاح شخصی یا پرسونل یا که مراقب احوال شما باشه از نظر مسائل شما. آیا شما اصلا اهل علم هستید، آمدید اینجا درجه بگیرید، یا اینکه دانشگاه میایید درس میخونید، کتابخانه میرید، اوقاتتون رو صرف کار خودتون میکنید. اینا همه از نظر اونها مورد توجه قرار میگیره و در مدت یک سال اول هم شما بایستی با اون استاد راهنمای علمیتون کار کنید، مقاله بدید و بعد اینها گزارش این یک سال رو به کمیته علمی دانشگاه میدن که این دانشجو علل اصول اهلیت داره یا نه. برای منم چنین شد. بعد از یک سال من پذیرفته شدم و کارم رو با پروفسور موریسون شروع کردم. البته در عین حال من با استادان دیگه مثل پروفسور زینر که استاد ادیان شرق بود آشناش بودم و با ایشون ملاقات میکردم. با دیگران هم که هم دوره‌های من بودن در دانشگاه، از جمله محسن آشتیانی که قبل از من آمده بود و زیر نظر پروفسور موریسون درباره اسکندرنامه کار میکرد و ناگفته نماند که محسن آشتیانی پسر دکتر جواد آشتیانی سرپرست خدمات اجتماعی زمان شاه بود، سناتور بود. هنوز هم محسن با دکتر یارشاتر سالها در دانشنامه ایرانیکا همکاری کرد. هنوز هم بعد از درگذشت یارشاتر تنها کسی که میراث یارشاتر رو اداره میکنه محسن آشتیانی است. غرض این که هم دوره منم در اون زمان
او بود که او مشغول کارش بود روی اسکندرنامه. به هر حال من این موهبت و یا سعادتی که نصیبم شد صرفاً مرهون تصادف میدونم. من با هزینه شخصی رفتم دانشگاه. البته در اون زمان بعد از اینکه پذیرفته شدم آقای قطبی مطلع شده بودند، نامه‌ای برای من نوشتن. سرپرست رادیو تلویزیون ملی ایران دستور دادند که شما از امکانات هزینه تحصیلی برخوردار بشید. گفتم نه لازم نیست، به دلیل اینکه اگر من این هزینه رو بپذیرم متعهد به چند سال خدمت خواهم شد. من میخوام بعد از درسم آزاد باشم و دیگه دنبال کاری که تعهد دولتی داشته باشه نرم. به این دلیل من اون هزینه رو نپذیرفتم. ولی خب اونها قدرشناس بودن. خود آقای دکتر خطیب شهیدی که سرپرست دانشجویان ایرانی در انگلیس بود، ایشون هم مقیم آکسفورد بود، چند بار خواست که من این به اصطلاح هزینه تحصیلی رو بپذیرم. من گفتم که نه، چون فی الواقع اون زمان هزینه ها خیلی ناچیز بود. بعد هم دولت انواع کمک ها رو میکرد برای اینکه دانشجویانی که استعداد داشتن و تحصیلاتشون تمام شده برگردن بیان ایران و خدمت کنن. بعد که من رفتم در آکسفورد، موضوع تزم رو مطالعه تطبیقی رومئو و ژولیت و ویسورامین قرار دادم، چون ویسورامین رو خونده بودم، رومئو و ژولیت هم. منتها تو این کار من دچار خیلی مشکلات شدم. شما برای که ادیشن یا چاپ قدیم رومئو و ژولیت رو خیلی اوریژینال پیدا کنید، خودش کار تحقیقی سنگینیه. خود ویسورامین هم یه متن قدیمی مربوط به دوره اشکانی ریشه شده که پروفسور مینورسکی دربارش خیلی کار مشکل. خلاصه خیلی مونده بودم. یک سال اول خیلی با مشکلات روبرو بودم تا اینکه شفیع کدکنی آمد به آکسفورد برای دوره سباتیکال لیوش، مرخصی مطالعاتش. خب شبانه روز با تو آکسفورد با هم بودیم دیگه. گفت تو داری چی کار میکنی؟ گفتم دارم راجع به مطالعه تطبیقی ویسورامین و رومئو و ژولیت کار میکنم. گفت این کار دشواریه. خود رومئو و ژولیت متن اوریژینالش رو پیدا کردن، با این رو با یه متن قدیم ایرانی. تو چرا نمیری درباره نقد ادبی کار کنی؟ گفتم نقد ادبی از چه نظر؟ گفت زرینکوب 2 جلد کتاب نقد ادبی نوشته، از قدیمترین ایام آمده تا دوره معاصر. دوره معاصر یعنی میرزا فتحعلی آخوندزاده و میرزا آخان کرمانی و طالبوف و زین‌العابدین، برای اینا رو سرسری رد شده. تو بیا از آغازش که به معنی واقعی نقد ادبی هست، به معنی علمی و فرنگیش، از اینجا شروع کن. از خود میرزا فتحعلی آخوندزاده که رساله قریتیقا رو نوشته شروع کن، برو ببینم تا کجا میری. در واقع ایشون حق راهنمایی و ارشاد به گردن من داره. من رو انداخت به تحقیق در باب میرزا فتحعلی آخوندزاده که من خیلی پیش رفتم، به طوری که دیدم که برای اینکه من با منابع درجه 1 دسترسی پیدا کنم لازمه برم به تفلیس و گنجه و باکو و با کتابخانه‌های اونجایی که میرزا فتحعلی اونجا سر و کار داشت، حاشیه‌هایی که بر کتابا می‌نوشت آشنا بشم، منابع دست اول رو به ترکی و روسی پیدا بکنم، بعد اینا رو بیارم ترجمه کنم. اینا خیلی کار وسعت پیدا کرد. تا در یک از این سفرها آمده بودم 1-2 هفته تهران که
برگردم دوباره آکسفورد کارم رو ادامه بدم، چون من میخواستم ادامه بدم دیگه. از میرزا فتحعلی آخوندزاده بعد بر میرزا آقاخان کرمانی، ملکم خان، زینالعابدین مرغی، طالب و فقر. علاقه‌مند بودم که آقای دکتر فریدون آدمیت رو ببینم، چون ایشون کتاب اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده رو چاپ کرده بود. آمدم اینجا به آقای دریابندری که دوست منه، گفتم که شما با فریدون آدمیت؟ گفت بله، ما گاهی میریم هتل اینترکانتینانتال ظهرا با ایشون نهار میخوریم. گفتم که میتونید یه بار منو ببرید ایشون، من میخواستم باشون مشورت کنم راجع به رساله دکتری. گفت بیا بریم. تلفن کرد و یه روز قرار بود نهار، ما رفتیم پیش آقای دکتر فریدون آدمیت. من به ایشون گفتم که من تز گرفتم راجع به میرزا فتحعلی آخوندزاده به عنوان بنیانگذار نقد ادبی ایران در مفهوم مدرن و علمیش، و بعد میخوام ادامه بدم میرزا ملکم خان، طالب و زینالعابدین. گفت نه اونا رو ولش کن، تمام متمرکز شو روی خود آخوندزاده، رساله دکتری رو. اگه بخوای کتاب بنویسی بعد تو ادامه بده، ولی فعلا رساله دکتری رو بذار رو. این بود که من رساله دکتریم شد میرزا فتحعلی آخوندزاده بنیانگذار نقد ادبی جدید ایران، که به انگلیسی منتشر شد و ترجمه هم شد به فارسی، که در کتاب روشنگران ایرانی و نقد ادبی همراه با دیگر اون، که اون بحثش مفصل. اوقات فراغت ما در آکسفورد جز کتابخانه بادلیان و رفتن به اونجا، من دوچرخه خیلی فرسوده‌ای داشتم که پا می‌زدم زیر بارون و اینا، مطرح نبود. ما می‌رفتیم کتابخانه کار می‌کردیم، چون می‌دونید در مدارس قدیم مثل آکسفورد و کمبریج جایی برای تفریح نیست. اونجا کتابخانه است و مدرسه است و احتمالاً یک کلاب‌هایی هست، از جمله کلاب روینگ و پانتینگ، قایقرانی هست و کلاب موزیک کلاسیک بود و کلاب فیلم بود. من عضو همه اینا بودم، چون به سینما علاقه داشتم. عضو انجمن فیلم دانشگاه خودمون بودم و در مسائل ورزشی هم به قایقرانی علاقه داشتم و بعد دوچرخه سواری می‌کردیم، سینمای فیلم‌های جدی می‌رفتیم. تفریحات ما از نوع تفریحات خیلی فرهنگی و به اصطلاح فکری بود. بعد دوستانی هم که داشتیم از همین دست بودن. دوست من علی بلوکباشی در اون زمان در زمینه مردم شناسی اجتماعی دانشجو بود. حمید عنایت بود که بعدها در مؤسسه شرق شناسی استاد بود و بعد به جای هورانی شد مسئول گروه شرق شناسی در آکسفورد. بله، مرد بسیار دانشمندی بود. دیگر دوستان ما در اونجا بیشتر، من مثلا به لندن میرفتم. در لندن افرادی که بودن مثلا ابوالقاسم طاهری بود که اون موقع مسئول بخش فارسی BBC بود. چند کتابی دوست من نجف دریابندری داده بود به من، به بهانه سپردن این کتاب‌ها به طاهری با او آشنا بشم. طاهری وقتی که منو دید و سنجید و صدای من رو درک کرد، گفت که تو برای کار رادیو خیلی مناسبی، آیا حاضری با ما همکاری کنی؟ گفتم من کار رادیو تلویزیون رو کردم و الان آمدم اینجا درس بخونم دیگه، نه میل ندارم به این کار. خواهش کرد که در اوقات فراغت من برم اونجا و با اونها همکاری بکنم. ولی خب من درگیر کار دانشگاه شدم. بعد که موفق شدم که اونجا پذیرفته بشم، رفتم به آکسفورد و دیگه فرصت اون همکاری کوتاه مدت بود. بعد که کارم رو از سال 1974 تا 78 من در آکسفورد تمام کردم، انقلاب در رسید و بعد من به ایران بازگشتم. من در لندن که بودم
دوستی داشتم به نام دکتر رضا نواپور که ایشون از دوستان مشترک من و شفیع کدکنی بود، اهل مشهد بود. اونم تزش رو درباره ادبیات معاصر ایران، داستان نویسی در دانشگاه دیگری داشت صورت میداد. مهمانی بود و در این مهمانی خانم من که اون موقع دختر جوانی بود، من خب البته در تهران اون برنامه شهر آفتاب رو داشتم. کتابی من اونجا بررسی کرده بودم از فریدون هویدا به نام قرنطینه، به فارسی به وسیله مصطفی فرزانه ترجمه شده بود. من وقتی که در فرانکلین بودم، نجف دریابندری که سردبیر فرانکلین بود این رمان رو آورد داد به اسماعیل سعادت. به سعادت گفتش که به نظرم فارسی این آقای مصطفی فرزانه خوب نیست، تو اینو بردار، اگر لازم میدونی دوباره این رو به فارسی شیوا فصیح ترجمه کن. او رو باز ترجمه کرد ولی اسمش رو همچنان گذاشت به نام ترجمه قرنطینه به ترجمه مصطفی فرزانه. اون موقع من با این نازنین که هنوز عمرش دراز باد، اسماعیل سعادت، آشنا شدم. در برنامه شهر آفتاب من این کتاب قرنطینه فریدون هویدا رو بررسی کردم که داستان چیه و ارزش کتاب چیه و اینا، یه بررسی گذرا. در اون مهمانی دختر خانمی از اون ور اتاق گفت که من شما رو میشناسم، شما همون کسی هستید که کتاب قرنطینه فریدون هویدا رو بررسی کردید. چرا شما اون کاراکتر سامی سالم رو بیشتر بررسی نکردید؟ شما گذر کردید و هم کتاب رو. گفتم که شما اون برنامه. گفت بله من برنامه دیدم و خود کتابم خوندم. گفتم ولی شما توجه داشته باشید که وقت ما 26 دقیقه بود برای برنامه، ما چند کتاب رو بررسی کنیم. من نمیتونستم که تمام وقتم رو بذارم برای یک کتاب. بعدها که من رفتم تز میرزا فتحعلی آخوندزاده رو گرفتم، پی بردم که ایشون نوه مادری میرزا فتحعلی آخوندزاده است. اونجا خب دوستی ما بیشتر شکل گرفت. محصول ازدواج؟ یک پسر که اسمش پارسیه که در لندن متولد شده بود، بعد در ژاپن بالید، یعنی از دوران کودکستان تا دبیرستان رو در ژاپن طی کرد. بعد آمد به دانشگاه آمریکا. ما هم در پی او اومدیم آمریکا، زندگیمون رو در اونجا گستردیم، بنا گذاشتیم. اما خب طبیعی است که ما دلمون می‌خواست که به ایران برگردیم، علیرغم تمام مشکلاتی که بود. اینجا خب وطن ما بود، دوستان ما بودن، خانواده ما، همه کسان. آمدیم در تهران، اینجا آپارتمان رو خریدیم و اینجا مقیم شدیم. اتفاقا خاطرات بسیار خوب ما در همین جایی است که شما امروز آمدید. ما مهمانی‌های خیلی مفصل میدادیم که دوستان ما که بسیاریشون الان نیستن دیگه، از قبیل ایرج افشار و پرویز مشکاتیان و اینها متاسفانه دیگه رفتند، اما دوستان دیگه هستن، امثال شفیع کدکنی، بهرام بیضایی، جلال خالقی مطلق. اینها همه اینجا جمع می شدیم و برای ما لذت بخش بود. به هر حال شما هر جای دنیا که برید غریبید، یعنی ممکنه فرزندان ما، یعنی مثلا پارسی پسر من که خاطره ای از ایران داره، من وقتی که ایران آمد بردمش به شیراز و نیشابور و مشهد و سر آرامگاه فردوسی و حافظ و سعدی و اینها نشونش دادم، چون فارسی رو هم خوب میدونه و با ادبیات فارسی آشناش کردم.
اما خاطراتی که ما داریم او نداره. بنابراین طبیعی است که ایران رو مثل به مثابه یک آدم بیگانه نگاه میکنه. ما با همین خاطراتمون اینجا زنده ایم و بهترین جای دنیا الان برای من همین ایرانه. خب ببینید، آبشخور فکری و فرهنگی ما وقتی خب همین مسائل فرهنگ ایران باشه، تاریخ ایران، موجب میشه که ما هیچ وقت احساس تنهایی نکنیم. یعنی من شخصا از اینکه بعضی آدم‌ها از دوران بازنشستگی خودشون مینالن و نمیدونن با وقت خودشون چیکار کنن، من به هیچ وجه این مشکل رو ندارم. من یا میخونم یا مینویسم و دوستانی دارم که خوشبختانه همه اینها چون آبشخور ذهنیشون با من مشابه، مشترکه، ما با هم گاهی اوقات فراغت رو طی می‌کنیم. پنجشنبه ها با آقای شفیع کدکنی قدم میزنیم، صحبت می‌کنیم، با دوستان دیگه همچنین. تا زمانی که ایرج افشار بود ما با هم سفرهای داخل ایران می‌کردیم، گردش می‌کردیم. در خارج هم همینجوری. من دوستان خودم رو دارم. به این دلیل اگر شما از این چشمه فرهنگ نوشیده باشید، میدونید که ما هیچ احساس تنهایی نمی کنیم. به قول سعدی گفت که با دوست کنج فقر بهشت است و بوستان، بی دوست خاک بر سر جاه و توانگری. شما اگر یک دوست موافقی داشته باشید که باهاش اشتراک فکری و فرهنگی داشته باشید، به هیچ وجه احساس تنهایی نمی کنید.